اولی جناب. با من بیایید. چی شده است عزیز مصر یوزارسیف بزرگ نابهنگام به قصد وارد شدند؟ خواهی دانست اینا روس و آشپز قصر را نزد من میخواد. این عروس و آشپز قصر را خبر کنید. اطاعت. بگویید مشعل‌ها را روشن کنید. عجله کن سرباز، مشعله ها را روشن کن. اگر اجازه دهید جناب فرمانروا آخناتون را بیدار کن. نه نیازی نیست، اینک خودشان بیدار میشه. نگفت با ما چه کار دارند؟ نه فقط گفت عجله کنید. درود بر عزیز مصر یوزارسیف بزرگ. درود خداوند بر شما. چند بار گفته بودم در برابر من تعظیم نکنید. گویا تا شلاق در کار نباشد شما این عادت را ترک نمی کنید. اطاعت آنجا دیگر تکرار نمی شود. برای فرمانروا غذا و شربت مناسب تهیه کنید. این وقت شب؟ آری، تا دقایقی دیگر جناب فرمانروا گرسنه شده غذا طلب خواهد کرد. تا کنون سابقه نداشته. جناب یوزارسیف اطمینان دارم که تردید نکن. وقتی جناب یوزارسیف می‌فرماید فرمانروا گرسنه می‌شوند، می‌شوند. هر چه سریعتر، وقت زیادی باقی نمانده. مشاور و دیگر اهالی قصر را خبر کنید. میخواهم همه حضور داشته باشند. من شربت آماده دارم. آمیخته‌ای از عسل مصفا و شیره خرما. نیمی از غذای شب هنوز باقی مانده. با قدری میوه آماده کنم کفایت میکنه. همین‌ها کافی است. فرمانروا این وقت شب بیش از این را توقع ندارد. این یعنی فرمانروا امر مهمی دارد. چه گرسنگی بی‌موقعی. تا کنون سابقه نداشته. پیش از خواب غذا تناول کردیم. نکند بیماری آرزتان شده. میخواهید سینوحه را خبر کنم؟ نه نیازی نیست. میدانم این ظرف دلتنها از گرسنگی است. درود بر فرمانروای حکیم مصر و بانو نفرتیتی. عزیز مصر اینجا چه میکند؟ شما کی آمدید؟ جناب فرمانروا گرسنه‌اند؟ چیزی نمانده از گرسنگی تلف شوم. شما از کجا میدانید؟ امشب آغاز قحطی 7 ساله مصر است و نشانه آن گرسنگی غیر منتظره جناب فرمانروا است. شما از کجا دانستید؟ مگر به منفیس برای بازدید نرفته بودید؟ این همه راه را از منفیس تا تبس چگونه آمدید؟ بعداً برایتان خواهم گفت. جناب فرمانروا غذا میل ندارد. ظاهراً چیزی بر شما پوشیده نیست. فکر همه چیز را کرده اید. امشب آغاز قحطی 7 ساله مصر است. از فردا مردم مصر باید صرفه جویی را آغاز کنند. من آمدم که این خبر را به شما بدهم. هر اقدامی لازم میدانید انجام دهید. از خداوند متعال مسئلت داریم که یاریمان کند تا این قحطی بزرگ را به بهترین وجه ممکن مهار